ویدیو کشیدن از پرندگاه اینجوری هم هست. نگاه، اینجوری باید نبردمون هزینه کنی، بیا اینجا از جیب خودت 5 ساعت 6 ساعت وایسی برای یه پرنده ویدیوشو بکشی مستند کنی. کدوم پرنده نشون میدم الان بهت. تو این درخت یه سوراخ، نگاه کن، یه سوراخ اونجاست. نگاه اون اون سوراخ. یه پرنده میاد داخل اون میره، باید این ویدیو بکشم.